امیدوارم حالت عالی باشه. امروز در کنار شما تا یکی از خفن‌ترین مباحث تقویت حافظه رو با هم پیش بریم. حالا اون چیه؟ ما بهش میگیم ربط دادن دو تا چیز کاملا بی‌معنی به هم. یه ضرب المثل هم داریم راجع به همین که حالا نمیشه اینجا گفت، ولی میدونی چیه. آماده بریم یادش بگیریم؟ بزن بریم. ما میخوایم از مفهومی استفاده کنیم به نام ارتباط دادن، زنجیر کردن یا قفل کردن. من میخوام شما یک کت پشمی رو به یه ببر ربط بدید. خب میگه اینو که اصلا به هم ربط نداره، من چه کارش بکنم؟ من میگم حالا اگه ما تصور کنیم یک ببر یک کت پشمی پوشیده، چطور؟ میتونی به هم ربطش بدی؟ آره میشه، چون که ذهنت میتونه تصویر سازی کنه و این قوت ماجراست. بیا بریم با هم به یه داستان خفن. میخوایم کلی کار باهاش انجام بدیم و حسابی حافظت رو به چالش بکشیم و بعد از این ویدیو میبینی که چقدر حافظت قوی تر شده. با هم همراه باش و خوب به داستان گوش کن. من برات داستان رو میخونم و میخوام این رو به خاطر بسپاریم. بعدش بهت میگم قراره چی کار کنیم. آماده ای؟ بریم. میگه یک مجسمه آزادی بود که توی یک دستش مشعل و توی دست دیگرش کتاب بود. یه مرد چاقی روی اون مجسمه نشسته بود. دست راستش یک دریل بود و دست چپش یک صابون. با دریل میگرفت به صابون و پنیهای بنفش از اون صابون میریخت. پنیها میریختن روی یک قفل خونه که روی یک تریلر بود که یک لیموزین مشکی داشت اونو میکشید. راننده اون لوک خوششانس بود و یک کلاه شاپوری مشکی سرش بود. یک جلیقه مشکی هم پوشیده بود با چکمه های مشکی چرم. صندلی شاگرد لوک خوششانس نشسته بود با یک لباس صورتی خالخالی. روی پاش یک نامه بود به مدیر برنامه هاش. صندلی عقب پسر شجاع بود. یک گردنبند الماس پوشیده بود و یک کت پشمی بزرگ. توی دستش هم یک استخون بود که گوش داشت. پنجره های ماشین پایین بودن، شیشه هاش پایین بودن و از اونجا یک ببر کوهی میپره تو، استخون رو از دست پسر شجاع میگیره و از سمت دیگه میپره بیرون، میره بالای یک درخت میشکنه و روی مجسمه میافته. الان خب میگی من این داستانه رو حدوداً فهمیدم. ازت میخوام اینو برای خودت یه ریپیت کنی ببینی چه چیزی یادته. اینجا داستان تموم نمیشه. قراره با هم دیگه پیش بریم تا ببینیم چطوری میتونیم این داستانو قشنگتر به ذهنمون بسپاریم. توی این مرحله نمیخوام فقط گوش بدی، میخوام با من تکرار کنی. میخوام بهت یاد بدم که یک بعد دیگه به بعدهای دیگه ذهنت اضافه کنی. تو الان میشنیدی و همزمان میخوایم باهاش چیکار کنیم؟ صحبت کنیم. میخوایم ذهنتو دو بعدی کنیم. آماده ای با هم پیش بریم؟ بزن بریم. یک مجسمه آزادی بود که تو یک دستش مشعل و یک دستش هم کتاب بود. مرد چاقی روی اون نشسته بود که توی دست راستش دریل و دست چپش یک صابون بود. با دریل به صابون گرفت و پنیهای بنفش میریخت روی یک قفل خونه که روی یک تریلر در حال کشیده شدن بود. این تریلر به یک لیموزین سیاه متصل بود که لوک خوششانس رانندش بود. یک کلاه شاپوری مشکی به همراه کد و چکمه های مشکی چرم پاش بود. صندلی شاگرد کی نشسته بود؟ هری پاتر. یک کت صورتی خالی تنش بود. اینا رو باید به همزمان که من میگم با هم تکرار کنی ها. اوکی.
و روی پاهاش یک نامه بود به مدیر برنامه‌هاش. صندلی عقب پسر شجاع بود. یک کت چرمی تنش بود، پشمی، و یک گردنبند الماس که تو دستش هم یک استخون گوشت بود. شیشه های ماشین پایین بود. یک ببر کوهی میپره داخل، استخون رو ازش میگیره و از سمت دیگه میپره بیرون، میره بالای یک درخت و درخت میشکنه روی مجسمه میافته. الان دیدی سرعتت نسبت به قبل بهتر شد و چیزای بیشتری یادته. همینجا ویدیو رو استاپ کن و هر چیزی که یادته بنویس. حالا چطوری میخوای بنویسی؟ سعی کن از هر جمله‌ای که بهت گفتم یکی دو تا کلمه کلیدی رو ازش بکشی بیرون. نه اینکه شروع کنی خب یک مجسمه آزادی بود، یک دستش کتاب، یک دستش مشعل. نه، می‌نویسی مجسمه آزادی، کتاب، مشعل. ما داریم رمزگذاری هم میکنیم. ما این اتفاق وقتی یاد بگیری دیگه، وقتی استادت سر کلاس داره به درس یاد میده دیگه به راحتی به ذهنت میسپاری، یادت هم نمیره چی بود. حالا متوجه میشی که چطوریه. این سری اگه نشستی میخوام پاشی، سر پا گوش بدی و این سری تکرار نمیخوام بکنی. میخوام با ذهنت در ابتدا زودتر داستان رو تصور کنی و بعد بگی. اینطوری نباشه که همزمان که من دارم میخونم تو هم با هم تکرار کنی یا نه. میخوام زودتر از چیزی که من بگم تو تصویر سازیشو توی ذهنت انجام داده باشی، از قبل بدونی دارم چی میگم. آماده ای؟ پیش بریم. یک مجسمه آزادی بود که در یک دستش مشعل و در دست دیگه کتاب بود. مرد چاقی روی اون نشسته بود. در دست راستش دریل و در دست چپش یک عدد صابون بود. دریل رو به صابون میگیره و پنیهای بنفش میریخته روی یک قفل خانه مسکونی که روی یک تریلر در حال کشیدن بود. و این تریلر رو یک لیموزین داشت میکشید که راننده‌اش لوک خوششانس بود، کلاه شاپوری مشکی و یک جلیقه مشکی تنش بود و چکمه های چرمی. هری پاتر کنارش نشسته بود. یک کت صورتی خالخالی تنش بود و روی پاش یک نامه به مدیر برنامه‌هاش. صندلی عقب پسر شجاع بود. یک کت پشمی تنش بود، یک گردنبند الماس و در دستش یک استخون گوشت. شیشه های ماشین پایین بود. یک ببر کوهی میپره داخل، استخون رو از پسر شجاع میگیره و از سمت دیگه میپره بیرون، میره بالای درخت میشکنه و روی مجسمه میافته. اینجا ذهنتو شد سه‌بعدی، تونستی قدرت ذهنتو تو این مرحله آزاد کنی. اینجا یه سری افراد بودن که خیلی سریعتر از من حتی میتونستن بگن من میخوام چی بگم. حالا اینجا استوب کن و تو برگ جدید بنویس چه چیزایی یادته. خودت متحیر میشی از اینکه همه چی دقیق یادته. میگی مگه میشه؟ ذهن من اینقدر قوی بود نمیدونستم. اینجا درسته یه ذره افسوس میخوری به خاطر گذشته، ولی اشتیاق بیشتری پیدا میکنی برای آینده، چون میتونی هر چیزی رو به راحتی حفظ کنی. واقعیت ذهنتون اینه که شما میتونید از این روش 500 کلمه رو به خاطر بسپارید و در زمانی که نیاز دارید به راحتی اونا رو یادآوری کنید. یادتون باشه توی زمانی که ما میخوایم یک داستان رو حفظ کنیم باید یک چیزی رو مد نظر داشته باشیم، اینکه بتونیم کلماتی رو از توی اون داستان بکشیم بیرون و اونها رو به حافظه بسپاریم، نه کل داستانو. گرفتی چی میگم؟ دوست عزیزم مرسی که تا الان با هم همراه بودی. امیدوارم این آموزش برات مفید بوده باشه و مرسی که با لایک، کامنت و سابسکرایب دیگه بالاست از ما حمایت میکنی و همینطور اولین نفری هستی که از ویدیوهای جدید ما با خبر میشه. بدرود.